بسم الله الرحمن الرحیم. همینطور که ملاحظه میکنید مشتریای خوب هانان، ما الان این سیب دمنوشی هست که رفته بعد از اینی که فراوری شده تپ داده شده که برای رنگدهی بیشتر و الا از نظر من میشه سیب تپ نداده رو هم دم کرد و نوش جان کرد. حالا ما به این سیب یه بخشی رو به هم اضافه میکنیم، یعنی در واقع 50-50 این میاد با این قاطی میشه به این شکل و تبدیل میشه به دمنوش سیب و به. ببینید دوستان، من از بود اقتصادیشم اگر بخوام خدمت شما عرض کنم، همین دمنوش های معروف و کجایی میاد تو قوطی های شیکی میریزن و خدمت شما عرض کنم شاید 60 گرمش با رقم بسیار بالایی در حد 150,000 تومان 200,000 تومان. الان این دمنوش 100 گرمش برای شما میاد 50,000 تومان. 100 گرمش با بسته بندی میاد 50,000 تومان دمنوش سیب و به. متوجه شدین؟ خواصش هم شما میتونید در اینترنت خدمت شما اصلا بررسی بکنید و برای اینی که با اطمینان مصرف کنید. ولی ما به شما قول 100% میدیم و به عنوان یه تولید کننده که سیب سلامت داره و یه کالای با هویت تولید میکنه هیچ افزودنی این محصول نداره، چون خودش نعمت خدادادیه و تمام عناصر تو وجود این خفته، دیگه نیازی نیست به این چیزی اضافه کنیم یا برای نگهدارنده، نه، چون میاد وقتی دست مصرف کننده میرسه بلافاصله مصرف میشه. لذا برای 3 ماه و 4 ماه ما تضمین میدیم اگر براش اتفاق افتاد شما باز پس بفرستید و ما هم به دیده منت قبول میکنیم و ممنون شما هم میشیم که ما را راهنمایی میکنید. تا اینجا این بحث دمنوش سیب و به تمام.